بسم الله الرحمن الرحیم. خواهر و برادران عزیز، در بین شخصان نمازگزار باز انسانهایی هستند که غیر از نمازهای پنجگانه نماز شب یعنی نماز تهجد میگذارند. آید فضیلت نماز شب، آید اجر و ثواب نماز شب در یک چند آیه های قرآن بیان شده است. خداوند برای آن انسان هایی که شبانگاه جایگاه های گرم خود را ترک کرده با امید رحمت خدا و خوف ترس از عذاب خدا و سجده و زار می افتند، همچنان مکافات های آماده کرده که نه چشم ها دیده و نه گوش ها شنیده و نه عقل ها درک کرده. هیچ مخلوق خدا، خواه از جمله ملائکه خواه از جمله انسان، خبر ندارد که خداوند به این گونه انسان ها چگونه چقدر مکافات آماده کرده. جز خدا کسی نداند. ترانه نوبتی در موضوع نماز شب است. در یکی از مصرع‌های این شعر آمده که خواهی شوی جار خدا، شبها بخیز شبها بخیز. مقصد جار معنای همسایه را دارد. هر کس که شبانگاه عادت نماز گذاشتن دارد، خداوند در جنت در پهلوی عرش خود مکان خواهد داد. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. گر خواهی دیداری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. گر خواهی دیداری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. خیلی تو عصیان کرده ای، آشکار و پنهان کرده ای. خیلی تو عصیان کرده ای، آشکار و پنهان کرده ای. گر ترسی از نار خدا، شبها بخیز شبها بخیز. گر ترسی از نار خدا، شبها بخیز شبها بخیز. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. از خوابی غفلت خیز خیز، اشک از دو چشمت ریز ریز. از خوابی غفلت خیز خیز، اشک از دو چشمت ریز ریز. خواهی شوی جاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. خواهی شوی جاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز شبها بخیز.
دعوای امت میکنی، فخری دمینت میکنی. دعوای امت میکنی، فخری دمینت میکنی. در دل اگر داری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. در دل اگر داری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. ای بنده زاری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. گر خواهی داری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. گر خواهی داری خدا، شبها بخیز، شبها بخیز. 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 شبها بخیز، شبها